مادرم با درد خود شام و صبا گپ می زدی، زیر لب گپ می زدی، با صد دعا گپ می زدی. گریه می کردی نهان در پشت دیوار علم، با علم از مرگ خویش و اقربا گپ می زدی. کم سخن بودی ولی تا پور ببوینی بختشان، بهر فرزندان پی رد و بلا گپ می زدی. تازه می کردی برای خویش راه آخرت، رو به کوی آخرت با التجا گپ می زدی. نیمه جان و نیمه تن می رفتی سوی لامکان، با مکان آخرت بی صدا گپ می زدی. در تنت خشکیده بود ذوق تپش ها، لیک باز با امید زندگی با زنده ها گپ می زدی. شیر پاکت بود پازهر همه ناسورها، باز هم از دردی بی دوا گپ می زدی. پیش خود تا حال حیرانم که با لبهای خشک خود به خود گپ می زدی یا با خدا گپ می زدی.